همین جور هستش. کسی که دلش با یک جبهه باشه همراه اون جبهه است، پیوند میخوره با اون جبهه. البته این فقط مال جبهه حق هم نیستا، خدای نکرده اگر کسی دلش با جبهه باطل باشه، اگر کسی ولو جسمش تو جبهه حقه ولی میلش، دلش، آرزوش با یک فرهنگ شیطانی، با یک جبهه باطلی هست، او تو همون جبهه است. المرء مع من احب، هر کسی با محبوبش همراه هستش. مرحوم آقای شهر جبلی خیاط که به هر حال از خوبان تهران بود، ایشون نقل میکنن که میگفت من یه موقعی یکی از مقدسین تهران که از دنیا رفت، من برزخش رو دیدم. خب ایشون ظاهرا به هر حال اهل این حرفا بود. من عالم قبرش رو دیدم، دیدم که دارن محاکمش میکنن و ازش سوالاتی میپرسن و جنایت ها و فساد هایی که شاه زمان ظاهرا رضا شاه بود، اون جنایت ها و فساد هایی که او کرده رو نسبت میدن به این فرد. چرا تو فلان این همه کشتار انجام دادی، جنایت کردی، چرا فحشا مرتکب شدی، چرا کشف حجاب کردی؟ این بیچاره میگه من کی این کار رو کردم، من کی آدم کشتم، من کی مرکز فحشا درست کردم. بهش میگن که تو نبودی که تعریف میکردی از شاه و میگفتی عجب آدم خوبیه، چه خدماتی کرده، تو جنایتهاش و فسادهاش شریک، به سهم خودت شریک. ما تو روایاتمون داریم که در روز قیامت در نامه عمل بعضی وقتی بهشون ارائه میدن نوشته شده قتل، فحشا، قمار. میگه من کی این کارا رو کردم، من کی مرتکب قتل شدم. میگن تو نبودی که یک حرفی زدی، یک کاری کردی که دهن به دهن گشت، باعث قتل کسی شد، تو هم به سهم خودت شریک، تو هم به سهم خودت شریک. در موضع گیری و جبهه بندی حتی میل انسان، آرزوی انسان و نیت قلبی انسان هم حساب داره. اینجور نیست که بی حساب کتاب باشه، باید معلوم باشه که میلت با کدوم جبهه است، دلت با کدوم طرف، اینم حساب داره. منتها کمک به جبهه حق و عبادت تاریخی که عرض کردم فقط به نیت ختم نمیشه، بله از نیت و میل قلبی شروع میشه، به اقدام عملی، به صفبندی و موضع‌گیری، به جهاد ختم میشه.